یه روزی از روزای خیلی دور آرزو داشتم تو رپ گنده بشم خیلی زود. روزا گذشت و معتاد شدم به کلمات و مواد، ولی کسی بهای عرقامو نداد. شهرت لعنتی بهم غرور میداد، فقط غرور منو عوض میکرد و هدفمو خراب. دیدم از آسمون بلا فرود میاد همش، رپ بازم شده بود مثل سرطان هوا. هرچی پیش رو میره بالا رضا میاد پایین، همه بهم میگن که به دکتر نیاز داری. مرضات درست نمیشه با گیاهخواری، این توهمات مال آمفتامیناست دایی. 2 ساعت قبل خواب باید برم تو رخت خواب، پال پر از ظلام و این چیزا میکنم رنگ ما. میشم یه منگ گاو و میزنم چنگ به خاک، روانم پاک میشه میزنم تو خط راک. من یه معتادم، معتاد به رپ و جمله، معتاد رفتن مستقیم روی یه خط کهنه. پر از درد و غصه مثل عصر جمعه، یه گوسفند با نقاب که توی صحنه گمه. سر به روی هنوز تو ضبط ماشینم هایده میخوام، یه چیزایی هست که فقط آینه میدونه. قضیه فرق کرده یکم با قبلنا، حرفامو دیگه نمیگم با کفترا. جنگ تا بهش راه سختیه ولی میریم، مشکلا خیلی وقته که قدیمی دیدی با خیلی چیزای جالب و بد. البته عادی شده این چیزا پر دور من، یه دیوار شده فکر تکه بهش